مهاجرت باید از یه مسیر درستی عبور کنه. این که مهاجرت نیست، این دزدکی اومدن. در این وضعیتی که جوانای ما بیکارن، در این وضعیتی که ما خودمون نیاز به اشتغال داریم، چقدر اجازه بدیم از اون ور دیگه بیان این ور؟ قرار است روز جمعه دور دوم انتخابات ضدهنگام ریاست جمهوری در ایران برگزار شود و مشاهدات میدانی نشان می‌دهد بسیار از شهروندان تمایل به شرکت در انتخابات ندارند. شهروندانی که گویا روشن‌تر از همیشه در برابر حکومت موضع گیری کردند و تصمیم ندارند پای صندوق‌های رأی انتخابات بروند، انتخاباتی که آن را انتصاب می‌دانند و بس. اما در این میان بخش از جامعه آنقدر شهروند به حساب نمی‌آیند که حتی این انتخابات زودهنگام ریاست جمهوری به فرصت برای نفرت پراکنی علیه آنها تبدیل شده است. اگر نامزدهای مختلف هر یک به شکل میکوشند با وعده‌های متعدد مردم را به پای صندوق‌های رأی بکشانند، اگر برخی از نامزدها علیرغم نگریش و میل باطنی حتی تا پای وعده دادن به زنان، بزرگترین مخالفان و مبارزان حکومت در زمینه توقف برخی تبعیض‌های جنسیتی پیش رفتند، اما افغان‌های ساکن ایران، حتی آنها که در ایران متولد شدند، آنقدر ناشهروند و اتباع بیگانه محسوب می‌شوند که ساماندهی آنها به وعده‌های نامزدها برای جذب آرای مردم بدل شده است. نامزدها از جمله باقر قالیباف و مسعود پزشکیان مواضعشان را درباره مهاجران افغان با شفافیت اعلام کردند و از برنامه‌های همچنین سداد کامل مرزها و جلوگیری از مهاجرت بیشتر، ساماندهی اتباع غیر ایرانی که در کشور حضور دارند، مذاکره با کشورهای اروپایی برای پذیرش بخش از مهاجران، دریافت هزینه حضور اتباع غیر ایرانی از سازمان‌های بین المللی با عنوان برنامه‌های آتی خود در صورت رئیس جمهور شدن نام بردند. که جلوگیری بکنیم از اینایی که میاد و از طرف دیگه اونایی هم که داخل کشورم باید کاری بکنیم که حداقل هزینه‌شو از سازمان‌های بین‌المللی مثل اینکه بگیریم. پاکستان اونایی که اونجا هستن در حقیقت سازمان‌های بین‌المللی کمک می‌کنه به اینا و از اون بقیه‌ای هم که موندن در زمان جنگ کمک کردن باید کاری بکنیم که سازماندهی بشن و کمک کردن روندشون مشخص بشه. قالیباف از طیف اصولگرا و پزشکیان از طیف اصلاح طلب مسیر احزاب راست افراطی اروپا را به روشنی تعیین می‌کنند، مسیری که به مهاجر ستیزی و نژاد پرستی هرچه بیشتر منجر می شود. با این توضیح واضحاته که مهاجر ستیزی و نژاد پرستی در جامعه ایران و نیز در عملکرد حکومت نهادینه است و کاندیدها تنها این رویکرد آشکارا را به صراحت در برنامه‌های آینده‌شان برای ریاست جمهوری مورد تأکید قرار دادند. در واقع این نامزدها می‌دانند با آنکه شکاف‌ها میان مردم و حکومت شدیدتر شده است، اما شاید در یک نقطه بتوانند توجه مردم، حتی مردم معترض را به خود جلب کنند و آن سرکوب مهاجران افغان است. در کشوری که خانه مهاجران افغان آتش زده می شود، افغانها برای خریدن بلیت قطار با ممنوعیت روبرو می شوند. حق خرید خانه ندارند، حتی اگر سالها در ایران زندگی و کار کرده باشند و صدها مورد دیگر از تبعیضی که با آن مواجه می شوند و از آنها یک دیگری ساخته است. در چنین کشوری اصلا بعید نیست اگر نامزدهای ریاست جمهوری برای جمع کردن رای نوک حمله را به سوی مهاجران افغان بگیرند و ساماندهی آنها حرف بزنند، عبارتی که برای بسیار از گروه‌های دیگر هم زیاد به کار برده می شود. برای کودکان کار، برای زنان بدون حجاب، برای اعتراضات مردمی که حکومت آن را اغتشاشات می نامد، گویا هر فرد یا گروهی که از نظر یک نظام تبعیض‌آمیز سربار و دیگری باشد باید ساماندهی شود. به همین دلیل است که همه نامزدها و مقامات سودای ساماندهی در سر دارند. این را افغانهای ساکن ایران خیلی خوب درک می کنند، چرا که چنین وضعیتی را سالها زندگی کردند. به خاطر اینکه زندگیش نمیچرخه میاد پیش ما گریه میکنه، میگه کار ندارم. ما مقصریم. کسانی که اداره کردن باید پاسخگو باشن. شما قول میدم تا جایی که از دستم برمیاد اختلافات داخلی رو بتونیم حل کنیم. ما با وحدت و انسجام میتونیم مملکت اداره کنیم. من 25 سالمه و این اتفاقاتی که کلا توی مملکت افتاد اصلا دلم نمیخواد رأی بدم و تا الان هم هیچ رأیی ندادم.